در این چند دقیقه ویدیو نحوه تعویض 3 تا فیلتر بالایی دستگاه تصفیه آب خونگی رو خواهیم داشت. سلام، حسن هستم از کانال اسکیلدت. در این ویدیو 3 تا موضوع رو بررسی می‌کنیم. موضوع اول این که چه موقع نیاز هست که فیلترهای بالایی دستگاه تصفیه آب تعویض بشن. موضوع دوم این که چطور اونها رو تعویض بکنیم و در پایان ویدیو هم موضوع سوم رو بررسی می‌کنیم که چه نوع فیلتری رو خریداری بکنیم. نکته مهم اینه که وقتی می‌خوایم 3 تا فیلتر بالا رو تعویض بکنیم، بهتره که فیلترهای پایین رو که تقریبا قیمت اونها مجموعاً 1/3 این 3 تا فیلتر هست رو هم تعویض بکنیم تا از آسیب به این فیلترها جلوگیری بشه. من 3 تا فیلتر پایین رو هم تهیه کردم و تصمیم دارم که اونها رو هم تعویض بکنم، ولی چون ممکنه این ویدیو خیلی طولانی بشه، به همین دلیل اگر دوست دارید تعویض 3 تا فیلتر پایین رو ببینید به صورت جداگانه در لینک بالا هست، میتونید اون رو ملاحظه بفرمایید. وسایل مورد نیازمون خب طبعا فیلترهایی هستن که قراره تعویض بشن. یه دونه دمباریک، کاتر اگر موجود نبود یه چاقوی معمولی هم کفایت میکنه. برای باز کردن فیلترهای پایین در صورت نیاز آچار هوزینگ سایز بزرگ، یک آچار هوزینگ سایز کوچیک‌تر هم در صورتی که در فیلتر ممبران خیلی سفت باشه نیاز هست، ولی خب معمولا مشکل خاصی نیست و با دست باز میشه. بریم تعویضشون کنیم. اولین موضوع این بود که کی باید 3 تا فیلتر بالایی عوض بشه. خب نرمالش بین 1 تا 3 سال هست، ولی اینکه دقیقاً چه موقعی عوض بشه خیلی به این بستگی داره که آب ورودیمون چقدر سختی داشته باشه، این فیلترها چقدر تحت فشار باشن برای تصفیه اون آب، فیلترهامون چه کیفیتی دارن، موقع تهیه اونها از چه برندی استفاده کردیم و میزان مصرفی آب ما چه مقدار هست. در صورتی که ما آب بیشتری از دستگاه تصفیه‌مون بگیریم، خب طبعاً زودتر نیاز به تعویضش هست، ولی میتونیم به طور نرمال بگیم بین 1.5 تا 2 سال یک بار بهتره که فیلترهای بالا عوض بشن و همونطور که عرض شد بهتره به همراه اون فیلترهای پایین هم تعویض بشن. فیلترهای دستگاه به این ترتیب شماره گذاری میشن که این فیلتر که هوزینگ شفاف هست فیلتر شماره 1 یا مرحله 1، مرحله 2، مرحله 3، اونچه مربوط به ویدئوی امروز هست، مرحله 4 یا ممبران، مرحله 5 یا پست کربن، مرحله 6 مرحله آخر یا فیلتر مینرال هست. برای تعویض این 3 تا فیلتر بهتره یه تشت کوچیک هم کنار دستتون باشه. این رابطهای اضافه رو درشون میاریم. در بین این 3 تا فیلتر بالا تنها فیلتری که جا فیلتر یا همون هوزینگ داره فیلتر شماره 4 یا فیلتر ممبران هستش. اون رو از جای خودش خارجش میکنیم. میتونید چند تا عکس تو این مرحله از دستگاه بگیرید که در صورتی که موقع مونتاژ کردنش به مشکل برخوردید از اونها استفاده کنید. همینطور که ملاحظه می‌فرمایید این مرحله از تصفیه یه دونه ورودی داره، قسمت درش، و 2 تا خروجی داره که این ورودی به شکلی از مرحله 3 اومده و خروجی ها یکیش با یک محدود کننده رستریکتور فاضلاب به فاضلاب میره و خروجی یه دونشون هم به های پرشر و در صورت وجود 4 راهی که در بعضی از مدل های جدیدتر این 4 راهی با شیر برقی جایگزین شده. بنابراین ما یه ورودی داریم، یه خروجی به فاضلاب و یه خروجی اصلی که این خروجی بعد از گذشت از چند قطعه به فیلتر 5 میره. خب ابتدا ورودی اون رو در میاریم. این مدل قدیمی هست و به صورت پیچی هست. مدل های جدیدترش ممکنه به صورت فیتینگ باشه مشابه اینها و خب به راحتی اونها باز میشن. این پیچ ها به صورت راستگرد هستن. وقتی عکس عقربه های ساعت اونها رو به چرخونیم باز میشن. دقت کنید که دقیقاً از کجا بازش کردید که بعد موقع بستنش به مشکلی بر نخورید. بعد از این رو که باز کردیم، اگر قراره که خود این هوزینگ هم شستشو داده بشه، بهتره که این 2 تا خروجی هم باز بشه. دقت کنید که اونها جابجا نشن. یه جوری به خاطرتون بسپارید، روش علامت گذاری کنید. توی مدل یه مقدار جلو عقب هستن، اون که یه مقدار به سمت درش نزدیکتره خب فاضلابش هست. بهتره که رستریکتور فاضلاب و این 4 راهی هم تعویض بشه. توضیح در مورد این که این رستریکتور چه کاربردهایی داره، این 4 راهی چه کاربردهایی داره طولانیه. من توضیحات اون رو هم در قسمت دیسکریپشن میارم، هم در سایتمون که آدرسش روی صفحمون هست. خب اینا رو هم باز میکنیم که راحت بتونیم خود هوزینگ رو هم شستشو بدیم.
در اون معمولاً به راحتی باز میشه، ولی اگر مشکلی بود باید با آچار هوزینگ مخصوص خودش باز بشه. اگر نبود دور اون یه پارچه بپیچید و به این شکل اون رو بگیرید و بازش بکنید. خلاف عقربه‌های ساعت باز میشه. با یه دونه دنباریک اون رو میگیریمش، یکم تکونش میدیم از جای خودش در بیاد تا پای اضافه داخل تش بریزن. این فیلتر ممبران قلب دستگاه تصفیه هستش، گرونترین فیلتر هم هست. 2 تا اویل رینگ این قسمت داره، یه دونه اویل رینگ بزرگ این قسمت داره. دقت کنید از این قسمتی که 2 تا اویل رینگ داشت داخل بود، بعداً برای منتاجش به مشکلی بر نخوریم. این فیلتر میتونه با خاصیت اسموز معکوس ذرات تا 1000 میکرون رو فیلتر کنه، در صورتی که پیش فیلترمون ذرات تا 1 میکرون رو فیلتر میکرد. قدرت فیلترینگ این تقریبا 1000 برابر پیش فیلترمون هست. خب این خیلی کثیف هست، بهتر اون رو بشورم. این رو کامل توی سینک شست و شوش میدم و بعد ادامه میدیم. هوزینگ رو شست و شو دادم تا حد زیادی تمیز شد. برای جایگذاری فیلتر ممبران داخل هوزینگش، این قسمتی که 2 تا اویل رینگ داره باید ابتدا وارد هوزینگ بشه و یک واشر تکی هم اینجا داریم که این هم باید بره داخل. اون رو با دست فشار میدیم، جایگزین میکنیم و فشارش میدیم تا درست مماس به این قسمت قرار بگیره. اگر اذیت کرد و درست جای خودش قرار نگرفت، از یه دنباریک استفاده بکنید. این قسمت رو با آرامی بگیرید و تکونش بدید تا کاملا جای خودش قرار بگیره. در اون هم یک واشر داخلی داره، حواستون باشه که نیفتاده باشه. یک واشر همین قسمت داریم، اون رو در جهت عقربه‌های ساعت میبندیمش و محکمش میکنیم. در صورتی که موقع باز کردن به مشکل برخوردیم، اطرافش رو چسب کاغذی میبندیم یا دستمال میذاریم، با یه لوله گیر این قسمت رو میگیریم و با آچار مخصوصش بازش میکنیم، ولی معمولا نیازی به این کارها نیست. برای مونتاژ کردنش یادمون باشه که ورودی به این سمت بود و اگر فراموش کردیم که کدوم یکی از اینها خروجی آب تمیزمون هست و باید به سمت چهارراهی و فیلترهای بعد بره و کدوم یکیش فاضلاب هست، باید به این موضوع دقت بکنیم که زانوی خروجی آب تمیزمون سوپاپدار هست و میتونیم با دمیدن و مکش متوجه بشیم که مثل یک شیر یک طرفه عمل میکنه، در صورتی که زانویی که برای فاضلاب هست از 2 طرف هوا رد و بدل میشه و به این روش هم میتونیم در صورتی که فراموش کردیم دوتا رو از هم تمایز بدیم. ولی خب ما یادمون هست که در این مدل این یکی برای آب تمیز هست، اون رو سر جای خودش میبندیم. خروجی پساب فاضلابمون که رستریکتور هم روی اون هست، محدود کننده روی اون هست، رو هم میبندیم. ورودی آبش رو هم میبندیم. برای فیلتر مرحله 4 کار تموم شده هست، ولی بهتره برای اینکه مطمئن بشیم که این فیلتر آلودگی رو به مخزنمون اضافه نمیکنه، چند دقیقه از اون آبگیری بکنیم. برای این کار خروجی آب تمیز اون رو که به پرشر سویچمون وصل شده باز میکنیم. فاضلاب رو هم جای خودش میذاریم که پساب اون اینجا نریزه. بدون اینکه منبع انبساط رو باز بکنیم، اون رو به برق میزنیم. آب ورودیش رو هم باز میکنیم. آرام آرام خروجی آب رو داریم از فیلتر مرحله 4. اجازه میدیم چند بار این ظرف پر بشه، تخلیهش میکنیم تا فیلتر ممبرانمون کاملا تمیز بشه. بعد از اینکه چندین بار این کار رو انجام دادیم، اون رو از برق میکشیم. آب ورودی رو هم مجددا میبندیم. خروجی فیلتر ممبران رو جای خودش میبندیم. حالا دیگه مطمئن هستیم آبی که از این فیلتر به سمت فیلتر مرحله 5 یا پست کربن میره کاملا تمیز هست. فیلتر مرحله 5 این قسمت قرار گرفته. اگر مسیر خروجی رو که الان بستیم رو ادامه بدیم، میرسیم به یه سراحی. یکی از خروجی این سراحی میره به فیلتر مرحله 5. دقت کنید این یکی که ورودی آب به مرحله 5 هست و این یکی هم به مخزن انبساطمون رفته. اونها رو بازشون میکنیم. جابجایی این دوتا اهمیتی نداره، فقط باید مواظب باشیم که ورودی خروجی رو اشتباه نکنیم. طبعا خب یه مقدار آب تو لوله ها هست که نه اونها خارج بشه.
و خروجی اون هم به فیلتر مرحله 6 میره. دقت کنید یک فلش روی تمام این فیلترهای مرحله 5 و 6 هست که جهت رو نشون میده. کلمه فلو نوشته شده و حباب از این جهت وارد این مرحله میشه و از این قسمت خارج میشه. اون رو هم باز میکنیم. این فیلتر رو از جای خودش در میاریم به طور کامل. فیلتر مرحله 5 جدید رو جایگزین میکنیم. دقت کنید که باز روی این فلش داره و قطعا باید سراحی این سمت باشه که آب ورودیش هست و این قسمت هم به سمت فیلتر مرحله 6 میره. این رابط ها قدیمی بودن و دیگه نیازی به اونها نیست. با یک کاتر اونها رو میبریمشون و با توجه به فلش ورودی از همین سمت هست. ضامن فیتینگش رو در میاریم. این رابط های جدیدتر خب خوشبختانه دیگه نیازی به اون پیچ ها نیست. جا زدنش خیلی راحته. اون رو فشار میدیم داخل، کامل باید بشینه داخل و ضامنش رو دوباره جایگذاری میکنیم. به این شکل تکمیل میشه. این فیلتر مرحله 5 فیلتر پست کربن هست. به خاطر اینکه کربن ها وارد مخزنمون آب شربمون نشه بهتره تو این مرحله هم دوباره برق رو بس کنیم، شیر ورودی رو باز بکنیم، اجازه بدیم به مدت 20 دقیقه تا نیم ساعت از این فیلتر آبگیری بشه. اونها رو به صورت پساب جمع آوری کنیم، دور بریزیم، مطمئن بشیم که پیش شستشو به طور کامل انجام شده. من با اجازهتون این رو دیگه به طور کامل فیلم نمیگیرم چون دقیقاً مشابه فیلتر قبلی هست. کار فیلتر پست کربن اینه که بو و طعم بد آب ورودی رو در صورت وجود فیلتر میکنه. اگر تا این بخش ویدیو براتون مفید بوده محبت کنید اون را لایک بفرمایید. یه تحقیق کوچیکی توی نت و از دوستانی که در این زمینه فعالیت میکنن داشتم. نظر اونها این بود که فیلتر ششم، فیلتر مینرال، افزودنی هایی رو که به آب اضافه میکنه ممکنه برای بدن مفید نباشه. شخصا هیچ نظری در مورد اون ندارم. صرفا تصمیم گرفتم که خودم تو این دستگاه اون رو حذف بکنم. شما هر جوری که نظر خودتون هست قابل احترامه. در هر صورت روشش رو آموزش میدم ولی در نهایت اون فیلتر رو از روی این دستگاه حذف میکنم. میتونید نظری اگر در این مورد دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. بریم نحوه تعویض فیلتر ششم رو ببینیم. فیلتر پنجم کارش تمام شده هست. فیلتر ششم رو به طور فرضی عوضش میکنیم چون که من براش فیلتر جدیدی تهیه نکردم. خب رابط هاش رو باز میکنیم. باید یه خروجی از فیلتر پنجم بگیریم و به فیلتر ششم بدیم. خوشبختانه مدل های فیتینگی خیلی راحت هست. من این خار رو در میارم همونطوری که قبلا هم ملاحظه فرمودید. شیلنگ رو جا میزنم، خار رو سر جای خودش برمیگردونم. دقت کنید زایدش به سمت بیرون باشه که برای در آوردن جا زدنش کار راحت باشه. خب اگر این فیلتر جدید نو باشه از این فیتینگی ها روش هست، اینها دیگه منسوخ شده، معمولا استفاده نمیشه. اون رو راحت جا میزنیم. باید دقت کنیم که طبق فلش جهتش درست باشه، در جهت فلش باشه. خروجی فیلتر 5 به ورودی این وصل شده باشه و فلش به این سمت. اون رو با فشاری جا میزنیم. دوباره یه پیش شستشوی 20 دقیقه‌ای از این فیلتر هم مطابق همین فیلتر و فیلتر ممبران داریم و نهایتا خروجی اون رو فرض کنید الان این خروجی فیلتر 6 هست و یک سراحی روش میزنیم. به این شکل این فیتینگی ها هستن که اینها کویک فیتینگ هم بدون خار هستن دیگه، حتی به اون خار هم احتیاجی نیست. یکی از خروجی هاش رو به شیر برداشت آب روی سینک میدیم، یکیش هم میدیم به مخزن آب. خب این برای مخزن آب هست که دوباره مدل قدیمیش هست، اون رو بارش میدم. یک سمتش رو دادیم به مخزن بساطمون و این هم برای شیر برداشت روی سینک هست. این رو هم بهش وصل میکنیم. این واسطه ها رو میزنیم، فیلتر رو جای خودش قرار میدیم. سعی میکنیم یه جوری لوله ها رو جایگذاری بکنیم که ظاهر نسبتاً شکیل تری پیدا بکنه. به برق میزنیم و تستش میکنیم. منبع انبساطمون کاملا خالی هست. باید شیر اون رو هم باز کنیم. توقع فشار زیاد در خروجی در این حالت نباید داشته باشه. شیر آبگیری رو باز میکنیم.
مطالب یکم فنی‌تر رو در قسمت دیسکریپشن نوشتم و در سایتمون هم که آدرسش رو روی صفحه ملاحظه می‌فرمایید میتونید مطالعه بفرمایید. اگر با کانال ما همراه نشدید و به این دست ویدیوها علاقه‌مندید محبت کنید سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید. نظر پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. یک ویدیو و یک پلیلیست رو که مربوط به دستگاه تصفیه هست در پایان لینک کردم. ممنون که همراه هم هستید.